رزم رستم با سهراب. به آوردگه رفت نیزه گرفت، همی ماند از گفت مادر شگفت. یکی تنگ میدان فرو ساختند، به کوتاه نیزه همی تاختند. نماند ایچ بر نیزه بند و سنان، به چپ باز بردند هر دو عنان. به شمشیر هندی برآویختند، همی ز آهن آتش فرو ریختند. به زخم اندرون تیغ شد ریز ریز، چه زخمی که پیدا کند رستخیز. گرفتند از آن پس عمود گران، غمی گشت بازوی گنداوران. ز نیرو عمود اندر آورد خم، دمان باد پایان و گردان دژم. ز اسپان فرو ریخت برگستوان، زره پاره شد بر میان گوان. فرو ماند اسپ و دلاور سوار، یکی را نبد دست و بازو به کار. تن از خوی پرآب و همه کام خاک، زبان گشته از تشنگی چاک چاک. یک از دیگران ایستادند دور، پر از رنج باب و پر از تاب پور. جهانا شگفتا که کردار توست، هم از تو شکسته هم از تو درست. از آن دو یکی را نجنبید مهر، خرد دور بود مهر ننمود چهر. همی بچه را باز داند ستور، چه ماهی به دریا چه در دشت گور. نداند همی مردم از رنج آز، یکی دشمنی را ز فرزند باز. همی گفت رستم که هرگز نهنگ، ندیدم بدینسان که آید به جنگ. مرا خوار شد رزم دیو سپید، ز مردی شد امروز دل ناامید. جوانی چنین ناسپرد جهان، نه گردی نه ناماوری از مهان. به سیری رسانیدم از روزگار، دو لشکر نظاره بدین کارزار. چو آسوده شد بازوی هر دو مرد، از آورد و از رنج ننگ و نبرد. به زه برنهادند هر دو کمان، جوانه همان سال خورده همان. زره بود و خفتان و ببر بیان، ز کلک و ز پیکان نیامد زیان. غمی شد دل هر دو از یکدیگر، گرفتند از آن پس دوال کمر. تهمتن که گر دست بردی به سنگ، بکندی ز کوه سیه روز جنگ. کمربند سهراب را چاره کرد، که بر زین بجنباندش در نبرد. میان جوان را
نبود آگهی. بماند از هنر دست رستم تهی. دو شیراوژن از جنگ سیر آمدند، همی خسته و بسته دیر آمدند. دگر باره سهراب گرز گران، ز زین برکشید و بیفشارد ران. بزد سخت و آورد کتفش به درد، بپیچید و درد از دلیری بخورد. بخندید سهراب و گفت ای سوار، به زخم دلیران نه ای پایدار. به رزم اندرون رخش گویی خر است، دو دست سوارش چو نی بی بر است. اگرچه گوی سرو بالا بود، جوانی کند پیر کانا بود. به مستی رسیدین از آن از این، چنان تنگ شد بر دلیران زمین، که از یکدیگر روی برگاشتند، دل و جان به اندوه بگذاشتند. تهمتن به توران سپه شد به جنگ، بدان سان که نخچیر بیند پلنگ. به ایران سپه رفت سهراب گرد، عنان باره تیز تگ را سپرد. میان سپاه اندر آمد چو گرگ، پراگنده گشتان سپاه بزرگ. دل رستم اندیشه ای کرد بد، که کاووس را بی گمان بد رسد. از این پرهنر ترک نوخاسته، به خفتان بر و بازو آراسته. به لشکرگه خویش تازید زود، که اندیشه دل بران گونه بود. میان سپه دید سهراب را، زمین لعل کرده به خوناب را. سر نیزه پرخون و خفتان و دست، چو شیری که گردد ز نخچیر مست. غمین گشت رستم چو او را بدید، خروشی چو شیر ژیان برکشید. بدو گفت کای تیز و خونخوار مرد، از ایران سپه رزم با تو چه کرد؟ چرا دست بد را بسایی همه، چو گرگ اندر آیی میان رمه. چنین داد پاسخ که توران سپاه، از این رزم بودند هم بی گناه. تو آهنگ کردی بدیشان نخست، کسی با تو پیکار و کینه نجست. بدو گفت رستم که شد تیره روز، چو پیدا کند تیغ گیتی فروز. بر این دشت هم دار و هم منبر است، روشن جهان زیر میغ اندر است. بگردیم شبگیر با تیغ کین، تو رو تا چه خواهد جهان آفرین.